چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. تو ذهنم بود یه 10 اپیزود درست کنم، بعدش یکم فاصله بدم به سری چیز میز که بتونم بیشتر راجع بهشون فکر کنم. برای همین نه تنها توضیح این ویدیو بلکه اینترو 6 7 تا ویدیو آخر هیچ فرقی نمیکنه و فعلا اون کلیتی که خیلی وقت تو ذهنم بوده و همیشه می‌خواستم انجام بدم رو دارم باهاش جلو میرم. یک سری چیز میز ریز و درشت تو مدیوم های مختلف که بعضی موقع میتونن یه ویدیو مجزا بگیرن، بعضی موقع بیشتر شبیه فان فکت میان و دلیل درست کردن این ویدیو اینه که وقتی دارم راجع به اون اثر صحبت میکنم، این چیزایی که توی این ویدیو قرار میگیرن هر چقدر اون صحبت کوتاه باشه بلند باشه بعضی موقع جا نمیگیرن توی اون ویدیو، خیلی رندوم به نظر میاد. مهم اینه که به نظر من قابل توجه هستن و فعلا حتی اشاره بهشون و یکم صحبت بیشتر هم کافی میاد تا ببینم چیکار میکنم. برای اولین گزینه یکی از چیزای ریزی که دوست دارم تو بازی مختلفی میشه پیدا کرد و اینطور نیستش که بخوام نشونو بگیرم سمت چیزی به خصوص و اصلا چیزی نیست جز رندوم دیالوگ هایی که حتما مرتبط به شما، داستان و چیزای اینطوری نیستن و ممکنه NPC ها راجع به یه مسابقه صحبت کنن یا هر چیزی و شنیدن این صحبت ها لذت بخشه، حالا چه دیسانرد باشه و به نسبت شما مثلا اون دیالوگ ها و واکنش مردم فرق کنه یا هر گیم دیگه و هر شکل واکنش دیگه و داستان دیگه و چیزایی که NPC ها میگن. و در راستای دومین چیز دقیقا مثل قبلی اینطوری نیستش که سمت بازی خاصی بخوام نشونه بگیرم یا حداقل فعلا چیز به خصوصی به ذهنم نمیرسه، چون یه چالشی که چیز میزها دیدم برام داره موقع یادداشت کردن اینه که من تمام ریزه‌کاری و جزئیاتی اثر یادم نمیمونه مشخصا و حتی اگه طرف خوشحال شده بودم که ایول ویدیوام بعضی موقع دقیقا به این چیز ریز اشاره میکنم ولی کافی نیست، یعنی همیشه کلی چیز جا میفته و هیچ وقت ویدیو فرست ایمپرشن یا هیچ ویدیویی که من دادم هر چقدر طولانی یک سری ریزه کاری ها رو بهشون اشاره نکردم و کلا حس میکنم هر کاری کنم کلی چیز میز جا میفته یا یه موقع های گزینه هام کلی تر میشه. در هر صورت اصلا چیزی که میخوام بگم QTEه و چیزی نیستش که مثلا بگی توی بازی به خصوصی خیلی درست اجرا شده و میشه واقعا سواش هم کرد و به خصوص راجع به اون صحبت کرد و یه چیز دولبه است، یه شمشیر تیزه که داری روش راه میری پاتو میبره و جدایی از اون از هر طرف بیفتی باز میتونه نتیجه بدتری داشته باشه. ظرافت میخواد، اسم اون outdated بودن بهش نخوره و تمام سناریوهای این شکلی. ولی حالا جدا از همه اینا اونجایی که باید هیچ چیزش بهتر از یه کویک تایم ایونت درست حسابی نیست و شخصا به نظرم خیلی چیزا همینن. کلی مکانیک که الان بهشون میگیم کهنه اگه دقیق جای درستشون استفاده بشن باعث میشه بیام بگم اوکی من از این چیز خوشم میاد و میخوام ازش تعریف کنم. حالا بعضی موقع نسبت به یک بازی به خصوصی چون این بازی مثلا اینوویت کرده، این اولین بازیه که اصلا تو یک لول دیگه ای برده QTE رو یاد هر چیزی که هست. سومین چیزی که دوست دارم مربوط به ردد 2 میشه و خیلی سخته بدون اسپویل بخوام بگم ولی بخوام تلاشم رو بکنم. بازی سیستم آنر داره که یا شما مثبت هستی یا منفی و به نسبت این خیلی چیزا تغییر میکنه. مشخصا اولیش رفتار و ذهنیتی کارگر شماست که بعد تاثیر میذاره رو دنیا و داستان همه این چیزا. حالا یه چیز به خصوصی که من دوست دارم سر این قضیه مثل تخم اسب و وای رئالیسم و گرافیک و چیزا نیست، این شکل کرکتریزیشن و داستانی که این کرکتر داره اینطوری در نیامده که وقتی هر مسیری رو میرید کاملا یه چیز جدا بشه، دو روی یه سکه است. حتی تو نمادگرایی هاش هم توجه کنید انگار اصلا مکمل هم دیگه، یعنی این دو طرف قضیه رو باید داشته باشه یک سری جاها تا کامل بشه. و حالا میگم جزئیات بیشتری میخواد یک سری جاها و کسی که اثر رو تجربه کرده باشه احتمالاً بهتر حرفام میفهمه، ولی چون دقیقاً نمیدونستم راجبه به این مسئله ممکنه ویدیو درست کنم یا نه الان اینجاییم. پس اگه نمادگرایی رو کنار بذاریم، حالا تشابهاشو بخیال شیم، این چیزی که میگم به دید متفاوتی میتونه هر کسی بهش نگاه کنه ولی شکلی که بازی، داستان و همه چی رو پیش میبره انگار خیلی ریز شما رو تنبیه میکنه اگه منفی بازی کنید. شما به خاطر سبک بازیتون نه فرصت شناخت کاراکترتون رو پیدا میکنید نه فرصت تغییرش رو مشخصاً و این رفتار شما موجب میشه نه بفهمید چقدر خودتون خوشقلب هستید نه فرصت این رو داشته باشید به یک سری عزیزانتون کمک کنید. و در همین حد بخوام نگه دارم بازی شما رو هم داره به نفع‌های مختلفی تنبیه میکنه جدا از کاراکترتون و هر المانی که توی بازی هست، حالا با محدود کردن و هر چیز دیگه‌ای
و یک سری بخش‌های خیلی خوب بازی رو نمیتونید ببینید، اصلا از بین میبره. و شاید خب بگید خب این منطقیه دیگه داداش، یعنی چی مثلا این حرفت که چی؟ مثلا خب من یک کارکتر منفی ام، وقتی معلومه که یک سایدی از آدما رو نمیتونم ببینم یا تازه بیشتر میبینم حقیقت وجودشونو، بر همینه که من همیشه آدم منفیم. اما نه، ردد 2 سر این قضیه دقت و ظرافتی داره که حقیقتا الان واقعا نمیدونم چه جوری بگم، چون شایدم باید هیوی اسپویل کنم و وارد جزئیات خیلی از کاراکترها و خود آرتور مورگان بشم. و الان که فکر میکنم شاید هم واسه یه ویدیو دیگه درست کردم، نمیدونم، ولی در همین حد بهتون بگم که آره خب این یه چیز سطحی و منطقیه که اوکی وقتی من آدم مهربونی باشم یک سری آدما ممکنه آقا از پشت بهم خنجر بزنن به خاطر اینکه از اعتماد من سوء استفاده میکنن، یک سری آدما راحت‌تر کنار من میان و حرفای دلشون رو میزنن. وقتی آدم منفی باشم یک سری آدما حقیقت خودشون رو نشون میدن، چیزای اینجوری. آره اف کورس معلومه، مشخصه. و آره نمیگم توی این لول سطحیه مثلا داریم صحبت میکنیم که آره اگه مثلا خب تو بد باشی راکستار تشویق نمیخواد بکنه آدم بدی بودن رو، پس تنبیهت میکنه یه سری جاها و یه پایان خاصی رو به کاراکترت میده و یه کارایی میکنه که تو آزار ببینی از اینکه مثلا این شکلی رفتی جلو. ولی آره این یکی از اون چیزایی به خصوصی که توی ردد 2 دوست دارم، ولی منتها خیلی باید توش ریز بشم و از سر این نکته کلا باید ببینم چیکار میکنم، به خاطر اینکه همین الان دارم فکر میکنم. یه 10 دقیقه است وسط رکورد مغزم پاز زد و کلا به این موضوع داشتم فکر میکردم. دیدم نه بخوام هیوی اسپویلر برم جلو، خب یه دفعه یه ویدیو مجزا درست میکنم، چون خیلی باید جزئیات بگیره و ممکنه خودش تنهایی یه 10-20 دقیقه ویدیو باشه. ولی چهارمین چیزی که برام جای اشاره داره یه لودینگ اسکرین خوبه. یعنی یه لودینگ اسکرین خوب به من بدی چی میشه مگه؟ تو ویدیو تاپ 5 لودینگ اسکرین هم به این قضیه اشاره کردم، پس بیشتر خودتون میدم به سمت اون ویدیو. ولی من لذت میبرم از اینکه بازی بیاد بگه اوکی حتی اگه من به یه لولی رسیدم که به لودینگ اسکرین نیازی ندارم، هم باز این فرصت رو بهت میدم که لودینگ اسکرین برای خود بذاری، حتی اصلا تایمر بذاری که چقدر طول بکشه، و اونا رو هم تبدیل به یه چیزی میکنم که جذابیت و فان خودش رو هم برای آدم خودش داشته باشه و هر بازی هم به نسبت فضای خودش مشخصن. مثلا لودینگ اسکرین سولز ها هم خیلی خوبه اتفاقا و از اون چیزای ریزی که دوست دارم که خب تو تاپ 5 صحبتشو کردم، دوست داشتم حتی یکم بیشتر راجع بهش صحبت کنم. اودین رو سپاس، انقدر موضوع و چیز میز هست میخوام ویدیو کنم که نتونستم، نتیجه شده یا ویدیو فرانکشتاینی یا همین چیز میز و تاپ 5 و اینجور چیزا که هم دارم میپیچونم. یعنی قشنگ معلومه میخوام یه ویدیو راجع به لودینگ اسکرین درست کنم، ولی یه بار تو تاپ 5 بهش اشاره میکنم، یه بار چیز میز، ولی باز نمیکنم موضوع رو. عجب گیری کردیم. ولی آره پنجمین چیز برام قابل توجه بیشتر که آقا هم اثر هم مخاطب ظرافت و دقت اینو داشته باشن که قرار نیست هر کلمه و هر قدمی که برمیدارن معنی پشتش باشه، ولی باز بتونه به هم چیزی توجه کنه. و راجع به همین چیزی که میگم باز کلی میشه صحبت کرد که اصلا کجا یک اثری میخواد اون رندومنس بودن و کیاس و هرج و مرج و مفهومی پشت هر چیزی نیست رو تو خودش در بیاره. و باز برای به همون هدف رسیدن هم یک سری مسائل، سری تکنیک‌های، سری داستانگویی‌ها رو استفاده میکنه تا به اون چیز برسه که ما به اون میتونیم توجه کنیم. پس یه ذره نشدنی انگار هم چیزی از مستند شاید بیشتر میشه در آورد تا یک اثری که فکر شده یک چیزی پشتش گذاشته شده. حالا اصلا چیزی که میخوام بگم سمت این قضیه نمیره، نمیدونم چرا دارم صحبت اینو میکنم، ولی یه چیزی که دوست دارم و سولز بازا هم با این قضیه آشنان اینه که یه آیتم یا کلمه نه تنها ممکنه همزمان چند تا معنی داشته باشه، بلکه وقتی سراغ اون کلمه به خصوص میرید میبینید که اوکی این مثلا به 3 تا معنی مختلف میخوره تو 3 تا داستان یا کشور مختلف و برداشت ها یا مفاهیم اولیه متفاوتی ازش هست. ولی اینطوری نیستش که سراغ هر کدوم رو میگیرید داستان یه معنی دیگه‌ای به خودش بگیره و یه مسیر دیگه طی کنه، بلکه همه اونا اون پازل و داستان شما رو کامل میکنن و کامل با هم چفت میشن و کنار هم قرار میگیرن. اینطوری نیستش که من معنی این چیز رو تو کالچر خودم یا توی این کشور یا به فلان چیز که مثلا نگاه میکنم مثلا داستان زیر سوال میره چون معنی نمیده. حالا پس حقیقت کدومه؟ منظور طرف این بوده یا اون بوده؟ اینم میتونه به عمد باشه، ولی خیلی بده که یه اثری که مثلا
قراره مثلا با نمادگرایی با یک سری چیزهای به خصوص با شما صحبت کنه و مستقیم تو دیالوگ مثلا میگم حرفشو به شما نزنه، از طریق اون نمادگرایی اشتباه با شما یه میس کامیونیکیشنی رو داشته باشه، اینطوری باشه که آقا من اشتباه دارم با تو ارتباط برقرار میکنم، مثلا توان اینو ندارم که اون تجربه مد نظر رو برات بسازم یا منظورم برسونم که خب این بده. ولی خب به خاطر این دارم مثال میزنم که یه موقعی کارگردانا اینطوریه که آقا know the rules then break the rules، که خب کاملا چیز اوکیه. و اگه بخوام یه مثال به خصوصی بزنم، چی بهتر از بلادبورن که کلی چیز این شکلی تو خودش جا میده و یک تک کلمه، یک آیتم همزمان چندین تا هدف رو به دست میاره، یا اصلا تو دو تا کشور مختلف نگاه میکنی دو تا معنی متفاوت داره، تو دو تا میفولوژی متفاوت دو تا معنی متفاوت داره و کانتکست متفاوتی به اون داستان میده، یا جفتش همزمان داستان کامل میکنه. خیلی باید جزئیات بگیرم که خب الان فضاش نیست که باعث شد این پنجم چیزو اینطوری توضیح بدم و باز دوباره کلی تر باشه. یه سری چیزا که حس میکنم خیلی باید جزئیات بگیرم توش، دقیقاً میخوام این کارو بکنم، دقیقاً میخوام توی یک حالت اون کانسپت، اون ایده، اون کلیته راجع به اون چیز میزا صحبت کنم. حالا یا بحثش بیشتر جلو میره توسط خود مخاطب یا خودم اگه ویدیو درست کنم، یا نه حداقل خیالم راحته که یه جایی بهش یه اشاره کلی کردم که اون مخاطبی که سیکر باشه، پیدا کنه، دنبال این چیزا باشه، میفهمه و حداقل اگه توی ویدیو دیگه مثلا به این چیزا اشاره کردم میتونم بگم که آقا شما برید تو فلان جا فلان ویدیو نگاه کنید، من راجع به مسئله صحبت کردم، چند تا مثالم زدم، حالا اوکی درسته که اونجا هم کلیه ولی میتونید پیشو بگیرید. الان بخوام یه مثال ساده تری بزنم که شاید حالا تو این حرفی که زدم قرار نگیره ولی میتونید سراغش برید، نقش سیلور بولت توی بلادبورن که همین کلمه، همین آیتم آقا چیکار داره میکنه، خب چه چیزی پشتش نهفته است، چطور میشه بیشتر از یک صرفاً مکانیکه، خب دیگه هیل چیز میکنم تیر میده، چیز میزنم هیل میده، مکانیک ویدیو گیمیه، چطور میتونم بیشتر از این بهش نگاه کنم؟ اینو ترجیح میدم خودتون پیشو بگیرید اگه فقط دارید این ویدیو رو نگاه میکنید، ولی احتمالاً به عنوان یه دونه چیز میز باز تو یه ویدیو دیگه به این قضیه سیلور بولت اشاره کنم. چیز دیگه نمیمونه، امیدوارم که این یه دونه ویدیو به خصوص یا اونایی که ممکنه این شکلی بشن اذیتتون نکنه. در تلاش این نیستم که فرانکشتاینی کنمشون باز دوباره خود چیز میذاره، اصلا هدف اینه که یه نکته‌ای باشه خیلی مستقیم، خیلی ساده، سرراست بهش اشاره کنم و برم سراغ نکته بعدی، اون چیز میز بعدی. ولی سر این اپیزود به خودم اومدم دیدم که یه سری باید خیلی هیوی اسپویلر بگم، یه سریا رو نه، اگه من 2 سال ویدیوشو درست نکردم، اگه راجع به اون چیز صحبت نکردم پس دلیل موجه تری داشتم که هنوزم واقعا وقت میخواد، این کلی من جزئیات باید بچینم و سر یه چیز ساده شاید اگه ویدیوش 10 دقیقه است من باید 2 ساعت ریسرچ کنم. خب مسئله نیستش که مثلا ویدیوش طولانی میشه، من باید تا اونجا که میشه فکت چک کنم، یه سری چیزا رو خودم تحقیق کنم و خب صرفا در همین حد که اشاره کنم راجع به این چیز میزها صحبت کنیم و حالا اگه شد رد شیم، اگه نشدن بیشتر سرشون گیر کنیم دیگه. و چیز دیگه نمیمونه، هر شکلی از درگیری مخاطب با ویدیو رو میپسندم و ممنون میشم بابتش، هر شکلی که شما از ویدیو لذت میبرید، حالا چه میخواد کامنت باشه، لایک باشه، حمایت مالی باشه، هر جور. همین، دمتون گرم، امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید و شب روزگار خوش.